بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام خدمت محصلین عزیز. امید است که صحتمند و تندرست باشید. با یکی دیگر از ویدیوهای تدریس مضمون سیاست اقتصادی در خدمت شما قرار دارم. به تعقیب موضوعاتی که قبلا در جلسات بیان شد بازم می‌پردازیم با یکی دیگر از مباحث درسی این مضمون که میتونه بحث‌های مربوط به تئوری‌های انکشاف تکمیل بکنه و به تعقیب از هم نظریات دیگر اقتصادی هم به مضمون تشریح و بحث خواهد شد. به ادامه مباحثی که در جلسات قبلی و در سلایدها و ویدیوهای قبلی خدمت همه شما تقدیم شد، باز هم می‌خواهیم در مورد مضمون سیاست‌های اقتصادی 2 صحبت‌هایی داشته باشیم و در هفته 8 درسی قرار داریم که در این هفته موضوع مورد بحث نظریه رشد اقتصادی دیوید ریکاردوست که خدمت بیان می‌گردد. هدف عمده از درس این هفته هست آشنایی محصلین عزیز با تئوری یا نظریه رشد اقتصادی دیوید ریکاردو می باشد. فعالیت‌های درسی و آموزشی موضوع مورد بحث از طریق لیکچر و این ویدیو خدمت تقدیم می‌گردد و پرسش و پاسخ هم از طریق شبکه‌های اجتماعی و سایر وسایل ارتباطی پردازی خواهد. روش ارزیابی محتوای درس این هفته هم از طریق اخذ امتحان در نظر گرفته شده هست و سوالات آموزشی هم که در ختم مباحث درسی این هفته تهیه دیده شده هست میتونه کمک زیادی برای محصلین عزیز بکنه تا محتوای درس به صورت کلی درک کنند و برای سوالات مطلوب پاسخی داشته باشند. فهرست مطالب موضوع درس این هفته شامل مقدمه رشد اقتصادی از دیدگاه دیوید ریکاردو رو بحث می‌گیریم. تقریباً فرضیات مدل ریکاردو و تحلیل مدل ریکاردو و کمک تئوری‌های اقتصادی به صورت خلاصه و مشخص بیان می‌داریم. تصویری هم که مشاهده می‌کنید از آقای دیوید ریکاردوست که پیرامون مباحث اقتصادی بحث‌های زیاد مطرح بوده هست و حتما در نظام دنیوی هم با دیدگاه ریکاردو برخوردیم. یکی از مواردی که بسیار عمده و سر زبان هاست بحث تئوری مزیت نسبی است که در امور تجارت بین‌الملل بیشتر مطرح بحث می باشد و ریکاردو این تئوری‌های نظریه ابراز نموده است. ابتدا مقدمه داریم پیرامون نظریه دیوید ریکاردو که دیوید ریکاردو بین سالهای 1872 الی 1823 در واقع زیسته و زندگی خود را طی دوره‌های زمانی سپری نموده هست که دیوید ریکاردو از جمله اقتصاددانان مکتب کلاسیکه و حتی از جمله پیشگامان علم اقتصاد هم محسوب میشه. بعد از آدم اسمیت اگر نگاه کنیم بیشترین مباحثی که پیرامون اقتصاد بحث شده از جانب دیوید ریکاردو است. ولی دیدگاهی که دیوید ریکاردو پیرامون انکشاف رشد اقتصادی داره تا حدود شباهت داره با دیدگاه‌هایی که آدم اسمیت مطرح بوده به ارتباط رشد انکشاف اقتصادی، ولی تا حدود متفاوته و تفاوت‌های بین این دو دیدگاه نظر به بعضی متغیرها و عوامل گوناگونی از هم تفاوت داره. به طور نمونه از نظر آدم اسمیت آنچه که بسیار میتونه کمیاب باشه به عنوان عامل تولید نیروی کاره
ولی از دیدگاه ریکاردو اگه ما نگاه کنیم، عامل تولید که میتونه عامل کمیاب به حساب بیاید زمینه، به این اساسه که دو عاملی که در تولید میتونه بسیار مهم باشه، نیروی کار و زمین به عنوان عوامل اساسی تولید. آدم مثل به این باور که نیروی انسانی به عنوان عامل کمیاب میتونه وجود داشته باشه، اما ریکاردو برعکس میگه که زمین به عنوان عامل کمیاب در تولید وجود داره و بشر با مرور زمان با این عامل به عنوان یک عامل نایاب و کمیاب امکان داره که بر بخوره به روند تولید، امکان داره که با چالش روبرو بشه. بدین باور است که ریکاردو میگه که ایجاد زمین نسبت به سایر عوامل تولید با گذشت زمان افزایش پیدا میکنه، چون زمین به عنوان عامل تولید در واقع یک عامل محدود و کمیاب باشه و برانداز که بخوایم از زمین بیشتر استفاده بکنیم، اینجاست که با توجه به تقاضا به استفاده از زمین فقط یگانه چیزی که افزایش پیدا میکنه اجاره باهای زمینه و ما نمیتونیم که عرضه زمین رو افزایش بدیم. شاید زمین های نامزروع بتونه در واقع تولید به زمین های مزروع تبدیل بکنیم، اما در مجموع نمیتونیم که مساحت کره خاکی رو افزایش بدیم و عرضه زمین بیشتری داشته باشیم. رشد اقتصادی از دیدگاه ریکاردو اگه بخوایم بحث بگیریم، در مجموع در سال 1817 میلادی است که ریکاردو موفق شد تا کتابی که حاصل زحمات چندین سالی از او بود تحت عنوان اصول اقتصاد سیاسی و مالیات به دست نشر بسپره، که در واقع بعد از آدم اسمیت دومین عضو صاحب نام مکتب کلاسیک میتونه دیوید ریکاردو باشه و بعد از کتاب ثروت ملل در واقع کتاب مشهور دیگری که به دست چاپ سپرده شد اصول اقتصاد سیاسی و مالیات بود که از جانب ریکاردو وارد بازار شد. در این کتاب ریکاردو بیشتر سعی نمود که بحث علت محدودیت زمینه که میتونه در واقع رشد اقتصادی تولید به مشکل مواجه بکنه و یا محدودیت زمین به عنوان مانع رشد اقتصادی به حساب بیاره. و اینجاست که ریکاردو به عنوان عالم بدبین مکتب کلاسیک هم شمرده شد، چون بحثی که ریکاردو مطرح نمودی بود که زمین به عنوان عامل تولید با گذشت زمان میتونه که مانع رشد اقتصادی بشه و از این لحاظه که به عنوان یک عالم بدبین مکتب کلاسیک از این نام برده شده هست. ولی ریکاردو دیدگاه خاص خودش که در مباحث درسی این هفته خدمت شما بیان میشه. از این نقطه نظر ما بررسی بکنیم. ریکاردو محدودیت برای رشد به این دلیل بیان میکنه که باید با گذشت زمان و از جایی که با افزایش نرخ رشد جمعیت و اینجاست که اندازه که جمعیت در جهان افزایش پیدا بکنه، تقاضا به مواد غذایی افزایش خواهد یافت و این تقاضا به مواد غذایی زمان جبران خواهد شد که زمین‌های بیشتر تحت کش قرار بگیره و از طریق تحت کش قرار دادن زمین‌های بیشتر مواد غذایی بیشتری باید عرضه بشه تا مشکل مواد غذایی و نیاز بشریت منفی بشه. به این اساس که
با گذشت زمان کشورهایی که امکانات بیشتری برای تولید مواد غذایی دارند و از مزیت نسبی بیشتری که برخوردارند، طبیعتاً باید این مواد غذایی تولیدی در اختیار کسانی قرار بدهند که با کمبود زمین زراعتی دچارند و یا هم مواد غذایی مورد نیاز خود در داخل تولید کردن نمی‌توانند. همین اینجاست که بحث مزیت نسبی که ریکاردو در مورد جهاد بین‌المللی مطرح بحث قرار داده است، طبیعتاً تجارت خارجی و تاکید نموده که از طریق تجارت خارجی میتونیم ما مشکل مواد غذایی در جهان از بین میبریم و در این وضعیت مشکل گرسنگی هم از بین خواهد رفت. ریکاردو به مانند آدم اسمیت بدین باور بوده که رشد اقتصادی از طریق تجمع و تشکیل سرمایه امکان پذیره. یعنی با گذشت زمان باید تلاش بر این باشه که تجمع سرمایه صورت بگیره و از طریق سرمایه گذاری روی زیربناهای اقتصادی به هر خصوص اینجاست که از طریق سرمایه گذاری روی تولید محصول بیشتر بتونید رشد اقتصادی تجربه بکنید. و البته به نظر ریکاردو هم تجمع سرمایه تابع نرخ سوده. به هر اندازه که بازدهی سرمایه بالا باشه، اینجاست که علاقه و انگیزه برای تجمع سرمایه به وجود میآید و خانواده هم اقدام به پسنداز خواهند نمود و این پسندازهای خانواده ها به مرور زمان تبدیل به سرمایه ها میشه و این سرمایه ها میتونه که در راستای رشد اقتصادی مفید واقع گردد. سود میتونه تابع سطح دستمزد هم باشه و سطح دستمزد هم به قیمت مواد غذایی بستگی داره. به هر اندازه که سطح دستمزد نیروی کار بالا بره، طبیعتاً که قیمت مواد غذایی هم باز میتونه که تأثیر وارد بکنه روی میزان دستمزد نیروی کار. اگر قیمت مواد غذایی بالا بره، تولید کننده انگیزه برای تولید بیشتر خواهد نمود و به همین تناسب سطح استخدام بالا میره و تولید کننده برای تولید بیشتر کالاها میزان دستمزد را هم افزایش میدهد. یعنی هر کدام از این عوامل در واقع میتونه علت و معلول دیگر باشه و به مرور زمان باعث رشد اقتصادی گردد. قیمت مواد غذایی تابع از میزان دسترسی به زمین و یا واردات مواد غذایی از خارج خواهد بود. اگر تولید در داخل ناممکن باشه و یا هم تولید بیشتر تولید و چالش بر بخوره، طبیعیه که با کمبود تولید مواجه میشیم و سطح قیمت‌های مواد غذایی بالا خواهد رفت. یا هم اگر مواد غذایی از کشورهای گوناگون وارد این کشور گردد و با محدودیت‌های واردات دچار بشی از قبیل تعرفه‌های گمرکی و نقل و انتقالات، باز هم بر قیمت مواد غذایی تغییر خواهد کرد و اگر سهولت‌هایی در روند واردات وجود داشته باشه، قیمت مواد غذایی کاهش و اگر محدودیت‌هایی برای واردات مواد غذایی وجود داشته باشه، قیمت مواد غذایی افزایش خواهد یافت. به این اساسی که بر اساس نظریه دیوید ریکاردو، ایجاری زمین نسبت و قیمت سایر عوامل تولید افزایش می‌یابد، چون با گذشت زمان تقاضا به استفاده زمین افزایش خواهد یافت و بدین منواله که اجاره بهای زمین نیز افزایش می‌یابد. به هر حال اگر ما نگاه کنیم، نکته اصلی و اختلاف اساسی بین نظریه آدم اسمیت و دیوید ریکاردو بر تولید به توزیع تولید میتونه باشه، چون تمرکز اساسی آدم اسمیت بر تولید بوده
ولی تمرکز اصلی دیوید ریکاردو بر توزیع کالاهای تولید شده میتونه باشه. ریکاردو در کل جریان نامتناسب توزیع باعث اخلال در حمل تولید میتونه و این وضعیت بحث توقف رشد اقتصادی میدونه. یعنی به هر اندازه که توزیع کالاها و خدمات در جامعه ناعادلانه باشه و به صورت درست آن عملی نگردد، این وضعیت مانع رشد اقتصادی خواهد شد و به هر اندازه هم که تولید صورت بگیره و توزیع به صورت درست آن اتفاق نیافته، رشد اقتصادی آنچنانی در کشور تجربه نخواهد شد. روی هم رفته به اساس نظریه دیوید ریکاردو، تولید بین سه عامل عمدی که نیروی کار باشه، زمین و سرمایه که به شکل دستمزد که برای نیروی کار داده میشه، اجاره باها که برای زمین داده میشه و سودی است که نصیب سرمایه‌دار میگردد. این سه عوامل نظر به سه مشخصی معین توزیع میگردد. با گذشت زمان توزیع تولید به نفع اجاره و یا مالکین زمین و زیان گیرنده سود تغییر میکنه. این احساس که این توزیع معمولا توزیع درآمده که تولید ناعادلانه خواهد بود از لحاظ نظریه دیوید ریکاردو. وقتی ما اینجا نگاه میکنیم، سطح دستمزدها با گذشت زمان در حداقل معیشت آنها قرار خواهد گرفت و ثابت خواهد بود، چون معمولا اینجا دولت هم مداخله میکنه که به خاطر جلوگیری از نوسانات اقتصادی و کاهش ضربات اقتصادی بالای نیروی کار، سطح دستمزدها در حداقل معیشت قرار خواهد گرفت، ولی افزایش در اجاره باها و یا اینکه مالکین زمین در واقع درآمد بیشتری نصیب کردن، اینجاست که این وضعیت باعث میشه که نرخ سودی که سرمایه گذار به دست میآورد کاهش پیدا بکنه و این افزایش اجاره باهای زمین از طریق کاهش نرخ سود منتظر خواهد بود و اینجاست که این وضعیت با اساس یک گراف ما نگاه کنیم، نقطه که ما عنوان نقطه ای در نظر بگیریم، این نقطه بیشتر از سطح حداقل دستمزد نشان میده که با گذشت زمان و با توجه به دوره‌های زمانی متفاوت و تولیدی که صورت میگیره، سطح حداقل دستمزد ثابت خواهد بود و این محدوده که از درآمدی که نصیب کشور شده تعلق میگیره به نیروی کار و بیشتر و بیشتر اینجا بحث توزیع درآمد مطرح بحث قرار میگیره که توزیع درآمد بر اساس الگوی ریکاردو وجود داره و وقتی ما اینجا نگاه میکنیم یک خلای بین اجاره باها و سود وجود داره که با گذشت زمان تقاضا به زمین های مرغوب بالا بره و اجاره باهای زمین هر اندازه که بالا بره، اینجاست که اجاره باهای بیشتر به زمین از طریق کاهش نرخ سودی که سرمایه‌گذار به دست میآورد جبران خواهد شد. پس این یک توزیع نابرابر درآمد به مرور زمان اتفاق میفته که سر دستمزد در حداقل وجود داره، درسته میزان سودی که نصیب سرمایه‌دار میشه در اوایل بیشتر و با گذشت زمان روان سیر نزولی خواهد پیمود، ولی اجاره باهای زمین روند صعودی خواهد داشت که در مجموع اگه ما نگاه کنیم بیشترین سهم درآمد نصیب مالکین زمین خواهد شد که به عنوان اجاره باها و دست میآورند. تمرکز اساسی ریکاردو هم بحث توزیع تولید و یا توزیع درآمد در جامعه باشد.
بر اساس قسمی که در گراف قبلی نشان داده شد، مسیری که وجود داره بالاخره به نام بیهیو، همون نرخ نسبت به هم پاینده‌ای که نشان میده با گذشت زمان نسبی به سرمایه‌دار خواهد شد و این بسیار حتی در کل متوقف خواهد شد و به جایی میرسیم که حتی سود صاحبان سرمایه به سمت صفر تقرب میکنه، چون بیشترین عاید نسبی به اجاره‌ها و مالکین زمین خواهد شد. به این سویزه قبلا اشاره شد، با افزایش جمعیت با کمیابی زمین دچار میشیم. زمین به عنوان مهمترین عامل اقتصادی مطرح بحث قرار میگیره و سهمی که برای زمین در نظر گرفته میشه به صورت دائم در حال افزایش خواهد بود با توجه به آنچه که در گراف قبلی هم مشاهده کردید. و در مجموع فرضیاتی که در مدل ریکاردو وجود داره، ریکاردو به این باور بود که تکنولوژی ثابته و هیچ افزایش و کاهش در روند تولید ناشی از تکنولوژی میسر نخواهد بود. ارزی زمین هم ثابته که ما نمیتونیم زمین ساحت زمین رو افزایش بدیم. دستمزدها در حداقل معیشت قرار داره که در واقع تولید کننده نمیتونه که سطح دستمزدها از اون نرخ و از اون میزان بیشتر کاهش بده، با اینکه شاید نیروی کار بیشتری در بازار کار وجود داشته باشه. در اقتصاد کمبود تقاضای مؤثر وجود نداره. یک چیزی از بحث‌های دیگه که در مدل ریکاردو فرض شده هست. در تمامی بازار شرایط رقابت کامل حاکمه. فرض دیگری که در مدل ریکاردو وجود داره و همچنین ریکاردو به این باید که اقتصاد یک بخشی و تک مسئولی است، به این معنی که تنها ما فرض کنید با سکتور زراعت سر و کار داریم و در سکتور زراعت هم تنها یک محصول تولید میشه، به عنوان مثال گندم و یا ذرت و امثال آن. تحلیل نظری ریکاردو با کمک تئوری‌های اقتصادی اگر به بحث بگیریم اینه که ریکاردو نظریه خود بر اساس اصل خصب زمین استوار دانسته است، به این مفهوم که تمامی زمین ها همگون شبیه و یا اینکه یک نواخت نیستند، چون می‌بینه که با توجه به وضعیت جوی و اقلیمی که در نقاط مختلفی جهان وجود داره، بعضی زمین ها به عنوان زمین های مرغوب یا با کیفیت و بعضی زمین ها هم بالاخره امکان داره که زمین های نامرغوب باشه و تولید کننده هم تلاش کنه که اول به سمت زمین های مرغوب حرکت بکنه و این زمین ها مورد کشت قرار بده و با گذشت زمان اگر تقاضای بیشتر برای تولید وجود داشته باشه و تقاضای بیشتر برای تحت کشت زمین وجود داشته باشه، میره به سمت زمین هایی که کمتر مرغوبه و آنها را هم مورد استفاده تبدیلش قرار بده. با گذشت زمان به هر وضعیت که ما نگاه کنیم، بر اساس عرضه و تقاضای کل در بازار محصول وقتی نگاه میکنیم، امکان داره که زمین های خاصی از مناطق مختلف زیر کشت قرار بگیره و با مرور زمان با افزایش جمعیت و ناچار ما مجبوری که برای تولید بیشتر محصولات زراعتی به دنبال زمین‌های بی‌کیفیت و کمتر مرغوب هم روی بیاوریم تا برای از بین بردن خلای که بین جمعیت و مواد غذایی وجود داره زمین‌ها تحت کشت قرار بدیم و تولید بیشتر محصول زراعتی داشته باشیم. و در این گراف هم که نگاه می‌کنیم، طبیعتاً با گذشت زمان در واقع یک وضعیتی که وجود داره زیادی مهمتر ما استفاده بکنیم، نشان میده که رانت اقتصادی با گذشت زمان چونی بیشتر برای بنگاه‌هایی که زمین‌های نو اول یا زمین‌های مرغوب مورد استفاده قرار میدهند، طبیعتاً رانت اقتصادی یا اجاره باهای زمین بیشتر و بیشتره
و بحث مارجینال کاست یا مصارف نهایی و یا مصارف متوسط اگر نگاه میکنید، در نقطه‌ای که اینا با هم متقاطی میشن و با هم تلاقی میکنن، این جهت حداقل قیمت نشان میده که به این وضعیت نرخ سود برای دارنده سرمایه کمتر خواهد بود و اگر ما این سایه آشفته رو نگاه کنیم، بیشترین درآمدی که تعلق میگیره به مالکان زمین و این سایر اگر نگاه کنیم حداقل سودی که نصیب سرمایه‌دار میشه. به همین تناسبه که ما با گذشت زمان نگاه کنیم که برای زمین‌های نامرغوب نگاه کنیم، میزان مصارف نهایی و میزان مصارف متوسط بالا خواهد بود و شاید هیچ سودی نصیب مالکین سرمایه نشود و بیشترین سود نصیب مالکان زمین خواهد شد. و ببینید چرا این اتفاق میفته؟ اتفاق به این دلیله که با توجه به افزایش جمعیت، میزان تقاضا به کالاها و خدمات و خصوصا به محصولات زراعتی افزایش پیدا میکنه و با افزایش تقاضا و محصولات زراعتی باید که عرضه محصولات زراعتی هم افزایش پیدا بکنه. با عرضه بیشتر محصولات زراعتی ما باید بریم به سراغ تولید بیشتر این محصولات و زمین‌های بیشتر باید تحت پیش قرار بده که حالا هم اجاره باهای زمین‌های نو اول در مجموع افزایش خواهد یافت و این افزایش اجاره باهای زمین‌های نو اول به سود مالکین زمین‌های خوب خواهد شد و مالکین زمین‌های نامرغوب سود آنچنانی هم به دست نخواهند آورد. این تحلیل متفاوتی است که میتونیم ما از تئوری استفاده داشته باشیم. همونقدر که در گراف قبلی اشاره شد، زمین‌های اول بیشتر زمین‌های مرغوبه که به اساس در بازار محصولات زراعتی بیشتری زمین‌ها تقاضا داره و در ابتدای زمین‌ها تحت پیش قرار میگیره و بعد از با توجه به افزایش جمعیت و نیاز برای تولید بیشتر محصولات زراعتی طبیعتاً به سراغ سایر زمین‌ها هم خواهیم رفت. قیمت‌ها در بلند مدت در حداقل مانندی از این متوسط قرار خواهد گرفت. اینجاست که با توجه به گذشت زمان و افزایش تقاضا محصول که ما محصول مشخص ما داشتیم، مانندی عرضه هم به سمت بالا افزایش پیدا میکنه و باید تولید بیشتر محصولات زراعتی روی دست گرفته بشه و از اون جایی که زمین‌های جدید کمتر مرغوبند و کیفیت کمتری قرار دارن، از این متوسط این زمین‌ها بالا خواهد بود، چون بحث هموارکاری و آماده ساختن چنین زمین‌های هزینه بره و افزایش سطح مصارف این زمین‌ها هم میزان سود برای سرمایه‌دار کاهش خواهد داد. در بلند مدت که بالاخره ما بر اساس قانون وحدت بها قیمت جدید در بازار به وجود میاد و اینجاست که برای اساس که برای زمین‌های مربوط سهم بیشتری تعلق میگیره، چون مصارف این زمین‌ها معمولاً پایین‌تره و اجاره بهای زمین‌ها بالاتر خواهد بود. به اساس که این سهم اضافی معمولاً به نام رانت اقتصادی یا هم اجاره بها نام میگیره که نصیب مالکین زمین‌هایی میشه که به عنوان زمین‌های مربوط متعلق به آنها خواهد بود. و با گذشت زمان وقتی نگاه میکنیم، بیشترین رانت اقتصادی مربوط به زمین‌های خوب خواهد بود و با اینکه ما زمین‌های نوع جیمر تحت پیش قرار میدیم، رانت اقتصادی معمولا کمتر به تناسب زمین‌های نوع بی و همچنین زمین‌های نوع بی هم به تناسب زمین‌های نوع ای که مرغوبند، رانت اقتصادی آنها کمتر خواهد بود و این وضعیت همینگونه ادامه خواهد داشت. در نتیجه به هدف برسیم که درآمد ملی دائما ممکنه که
در حال افزایش باشه. اما آنچه که بسیار مهمه بحث توزیع درآمده که این توزیع درآمد باید از طریق توزیع مجدد به صورت عادلانه آن با آنچه که در واقع رکورد توزیع می‌کند به خاطر حفظ سلامت اقتصادی از جانب دولت باید تحت تعقیب قرار بگیره و از طریق ابزارهای گوناگون بتونه یک روند عادلانه توزیع درآمد در بازار شکل بگیره. مهمترین در واقع ایرادی که به تئوری ریکاردو وجود داره اینه که در نظریه ریکاردو عامل تکنولوژی ثابت فرض شده و تغییرات تکنولوژیکی که میتونه باعث تغییرات تولید گردد در نظر گرفته نشده و یگانه در واقع انتقادی است که بر تئوری ریکاردو شده است، چون میتونه با گذشت زمان تکنولوژی شاید سود سرمایه‌دار بالا ببره و اینجاست که یک تغییرات در توزیع درآمد در کشور وجود دارد. به ختم مباحث درسی این هفته رسیدیم و سوالات آموزشی که در نظر گرفته شده اینه که مدل رشد اقتصادی تئوری ریکاردو مختصراً شرح دهید، فرضیات مدل تئوری ریکاردو تذکر دهید و همچنین چگونگی توزیع درآمد بر اساس الگوی ریکاردو ذریعه گراف شرح دهید که ما قبلا اشاره داشتیم که چگونه درآمد توزیع میشه برای حداقل دستمزد برای نیروی کار، همچنین برای اجاره بهای زمین و سودی که نصیب سرمایه گذار میگردد. مباحث درسی این هفته بود خدمت شما بیان شد. امید است که مثمر ثمر واقع گردد و به داشته‌های شما افزود گردد. موفق و مؤید